سلام خدمت دوستان و کسانی که برنامه اگورا رو دنبال میکنن. امروز بحث ما در مورد بودیسم و بودا خواهد بود و مسئله سعادت در بودیسم که خیلی مسئله پیچیده‌ای هم هست برخلاف تصوری که ما ممکنه از بودیسم داشته باشیم، هم از نظر فلسفی هم از نظر به هر حال به عنوان یک آموزه دینی یا معنوی اسمشو بذاریم بیشتر از دینی. هفته پیش ما در مورد کنفوسیوس که صحبت می‌کردیم، بعضی از دوستان که به هر حال سابقه علمی هم دارن، یکی از ایراداتی که داشتن این نیست که خب این بحثا رو که نمیشه ثابت کرد، بحث کنفوسیوس و اینا رو، بنابراین چه چیزی به در واقع دانش ما اضافه میکنه. اتفاقا خب این بحث ما در مورد بودیسم هم خواهیم داشت و در مورد اگه بخوایم که بحثای در واقع در مورد آموزه های متافیزیکی اینطوری هم بکنیم، همیشه این بحث خواهد. ولی اتفاقا من رفتم و کتاب راسل رو دو مرتبه نگاه کردم که راسل خب برای به عنوان یک آدم کاملا راشنالیست و عقلگرا، فیلسوف عقلگرا شناخته شده و در کتاب معروفش که همه شما تقریبا خوندین یا شنیدین به نام تاریخ فلسفه غرب که آقای دریابندری ترجمه کرده به فارسی، در فصلی که در مورد نیچه هست که هیچ ارادتی هم راسل به نیچه نداره و حمله خیلی شدیدی میکنه، در آخر اون فصل یک 2-3 صفحه در مورد بودا نوشته، چون خب این در مورد اصولا شرقی‌ها نیست و خیلی برای من جالب بود که راسل در واقع جواب همین دوستان علمی اگورا رو از قبل داده، به خاطر اینکه خودش هم چون کار ریاضی و علمی هم کرده در کنار کار فلسفی است. میگه که من انگلیسیشو میخونم بعد فارسیش هم میتونیم برای کسانی که ایران هستن ترجمه کنیم. For my part I agree with Buddha as I have imagined him, but I do not know how to prove that he is right by any arguments such as can be used in a mathematical or a scientific question. درسته؟ پس میگه من با بودا موافقم، در مقابل نیچه هم داره میگه من با بودا موافقم سر مسئله رنج و درد و اینا، ولی به صورت ریاضی و علمی نمیتونم ثابت کنم که چرا من با بودا موافق هستم. خب طبیعتا این بحثم منم نمیتونم بکنم که خب اگه ما با بودا موافقیم یا مخالف هستیم. به هر حال از نظر بحثی که ما میکنیم بحثمون بیشتر بحث متافیزیکی خواهد بود و فلسفی و کمتر بحث علمی یا ریاضی. ولی برگردیم به کل داستانی که میخوایم امروز صحبت کنیم، یعنی مسئله بودا و بودیسم که همونطور که بهتون خدمتتون گفتم مسئله نسبتاً پیچیده است. اول از همه از اینجا شروع کنیم، از خود بودا شروع کنیم که خب برای بودا که پایه‌گذاره، یعنی آن کسی که بودا شده پایه‌گذار بودیسم هستش، در هند اولا متولد میشه که خب این خودش یک مسئله خیلی مهمی هستش، برای اینکه بودیسم مستقیما از هندویسم تأثیر میپذیره و با هندویسم میخواد که این شکاف و گسست رو برقرار بکنه و به خاطر همین هم در واقع نوشته های تاریخی که در چند هزار سال گذشته بوده و میخوان در مورد بودا صحبت بکنن، نامهای گوناگون و ادبیات جهان هم به همین صورت نامهای گوناگون به بودا دادن یا نامهای گوناگون اونو استفاده کردن. مثلا نام گوتاما رو استفاده میکنن که نام در واقع خاندانش هست، یا نام خود سیدارتا رو استفاده میکنن که همونطور که میدونین نام رمانی از هرمان هسه هستش و در ادبیات بودیستی از او به نام ساکیامونی نام برده میشه که به معنای فرزانه ایل یا قبیله ساکیا هستش. درسته؟ یعنی و البته خود بودا هم که به این معنای این نیست که کسی که به روشنایی یا روشنگری رسیده. درسته؟ پس یه لقبی است که بهتر است که اینجا شروع کنیم و اینو متوجه بشیم که بودا در واقع لقب کسی است که به روشنایی رسیده و همونطور که دالای لاما هم یه روز به من میگفت هر کسی از ما میتونه خودش بودا باشه، برای اینکه هر کدوم از ما قابلیت به روشنایی رسیدن رو داریم.
خب همینجا یه نکته رو من چون به ذهنم میرسه خدمتون بگم، این که آن چیزی که بودیسم و دین نمیکنه لااقل مطابقتی با ادیان لااقل ابراهیمی نداره، این نیست که شما پیغمبر ندارید، کسی که وحی شده بهش رسیده باشه ندارید. شما شخصیت انسانی تاریخی رو دارید که به روشنایی رسیده، مثل فیلسوفی که میتونیم بگیم که به روشنگری رسیده یا روشنایی رسیده و نام او بودا شده و بعدش هم آموزه‌هاش اومده و تعلیماتشو درس داده. خب پس بنابراین این نکته خیلی مهمی هستش که ما ازش شروع بکنیم. دوم این که اگر ما بودا رو با بعضی از پیامبران مقایسه بکنیم که لااقل یکی از اون پیامبران شخصیت تاریخی نبوده، یعنی موسی، یعنی ما هیچ تاریخی در موردش نداریم، بودا یک شخصیت تاریخی است. بودا مشخصا معلومه که وجود داشته. آن چیزی هم که به ما ثابت میکنه که بودا وجود داشته بعد باستانشناسی است که بعدا شده، باستانشناسی است که در واقع در جاهای مختلف شده و هم علائمی پیدا کردن، هم استخوان‌هایی پیدا کردن، هم دندان‌هایی پیدا کردن، هم علائمی پیدا کردن از کسانی که از همین این بودن و به هر حال ما میدونیم که لااقل یه همچین شخصیتی وجود داشته و اون شخصیت هم تونسته که به هر حال تأثیرشو بذاره. خب اینجا حالا من اشاره میکنم که در چه تاریخ‌های این باستانشناسی شده. مثلا 1898 اولین باستانشناسی بوده، بعد 1909 در پشاور بوده و بعدش هم در 1913 در سیلان یا سریلانکا در واقع این استخوان‌ها رو پیدا کردن. قسمت دوم که خیلی مسئله مهمی است که باز ما رو در واقع یه مقداری میبره به این طرف تاریخی بودیسم قبل از که من در مورد قسمت فلسفیش و سعادتش صحبت بکنم، و اون تأثیر بودیسم از طریق حاکمان، امپراتورها و اینکه چگونه اشاعه پیدا کرده در آسیای به ویژه جنوب و آسیای شرق و آسیای غرب. یعنی تا همونطور که میدونین به هر حال بودیسم تأثیر مستقیمش تا افغانستان هستش که همین بامیانی است که شما دیدین که طالبان مجسمه‌هاشو منفجر کرد، ولی تأثیر غیر مستقیمش تا داخل فلات ایران هم هستش و روی به هر حال عرفای ما تأثیر داشته، ولی به عنوان یک آموزه دینی به هر حال شما تا افغانستان اینو دارید. این تأثیر تاریخی به نظر من خیلی مهمه و شخصیت‌های تاریخی که موجب شدن که بودیسم بتونه که اشاعه پیدا بکنه اون هم خیلی مهمه. مثلا اشوکا که یک امپراتور بسیار مهمی است که امروزه در هند به تعداد زیادی هتل و رستوران به نامش هست، اشوکا به هر حال یک امپراتوری است که هندو بوده و در یک دوره اول زندگیش هم آدم زیاد کشته، بعد به طرف بودیسم گرایش پیدا میکنه برای اینکه میخواد که گناهانش بخشوده بشه و خودش میشه کسی که بودیسم رو در واقع در هند اشاعه داده و به خاطر همین از طریق اشوکا در واقع امپراتور اشوکا بودیسم در کنار هندویسم به عنوان یکی از مکاتب دینی هند شناخته میشه و البته هندوها هم به جای اینکه قتل عام کنن بودیستا رو، اونها رو به عنوان آواتار ویشنو قبول میکنن و تا امروز خب بودیسم به هر حال یکی از ادیانی میشه که در کنار هندویسم به عنوان ادیان مهم هند قرار میگیره. اشوکا یکی از کارهای مهمی که میکنه در واقع نوشتن یک سری الواحه که این الواحشو میتونیم بگیم که در واقع این فکر بودیستی رو این الواحش که هنوز هم هستن و دربارش بسیار مورخین هندی هم کار کردن، اینو میخواد که اشاعه بده. دومین نقشی که از نظر تاریخی برای اشاعه بودیسم هستش که خیلی مهم هستش این است که آموزه های بودا در قرن اول قبل از میلاد به زبان پالی در واقع نوشته میشن و از اونجا هستش که ما متون مهم در واقع
مثل داماپادا متون مهم بودیستی رو ما داریم. تمام این کلماتی هم که شما میبینید که رو تخته نوشته شده همشون به پالی هستن. در واقع زبانی که اینا نوشته شده زبان پالی هست که زبان اصلی بودیسم هست و زبانی هستش که امروزه تبتی ها هم استفاده میکنن، یعنی افراد مثل دالای لاما و اینا، به خاطر اینکه اونها اگه پالی ندونن این متون بودیستی رو نمیتونن باهاش آشنا بشن. خب این پرسش که آیا بودیسم دین هستش یا فلسفه اصلا پرسش درستی نیست. چرا پرسش درستی نیستش؟ به خاطر اینکه خود بودیستان اعتقاد دارن که این پرسش درستی نیستش، به خاطر اینکه بودیسم در واقع فقط یک نامی است که برای آموزه‌های بودا انتخاب شده و اینکه ما چگونه این آموزه‌ها رو بشناسیم و بخونیم، اون که چه اسمی ما براش پیدا بکنیم زیاد مهم نیستش. از نظر خود بودیسم و از نظر خود بودیست ها القاب و برچسب ها اصلا چه نسبت به آدم ها چه نسبت به مکاتب اصلا مهم نیستن. در زندگی این که شما چه لقبی داشته باشید چه برچسبی بهتون بزنن اصلا مهم نیستن و معرف ذات یه چیزی نیستن. بنابراین بودیسم نسبت به ذات خودش هم لقبی که میخوام بهش بدم براش مهم نیست. آن چیزی که در جوهرش هست براش مهم هستش. به قول یک ضرب المثل بودایی میگه که اون چیزی رو که ما اسمشو گل سرخ بذاریم، هر نام دیگه هم ما بگیم به این گل سرخ، به هر حال بوی خوشش ازش برمیاد. حالا میخواد اسمش گل سرخ باشه، میخواد اسمش گل جوجه تیغی باشه، به هر حال بوی خوش ازش برمیاد. بودیسم هم همین اعتقاد در مورد خودش داره که به هر حال این بوی خوش ازش برمیاد. حالا هر اسمی میخواین شما روش بذارین، بگین آموزه‌های سیدارتا، آموزه‌های نمیدونم ساکیامونی یا بودیسم یا هر چیز دیگه. یکی از ویژگی‌های آموزه‌های بودا که ما اینجا می‌خوایم درباره‌اش صحبت کنیم و مسئله سعادت اینقدر مسئله مهمی هستش، این است که این آموزه‌ها رو آن کسی که ما به عنوان روشن شده یا بودا میشناسیم مثل یک طبیب یا پزشک در اختیار شاگردانش قرار داده. یعنی چی؟ یعنی که حالت تجویزی داره، ولی چون وحی الهی نیستش در واقع به این صورت مثل همین داماپادایی است که شما خوندین، در واقع اینطوریست که یک مرضی رو تشخیص میده و برای اون مرض یک دارویی رو تجویز میکنه. درسته؟ یعنی مثلا همونطور که رو تخته میبینید من نوشتم، مرضی نیست که انسان در زندگی رنج میبرد و درد میکشد. خب پس راه رهایی از رنج و درد چی هستش؟ تجویزش چیست؟ نسخش چیست؟ اینطوری. و تمام تعلیمات بودا به این صورت هستش. در این تعلیمات یک مسئله بسیار ویژه هست که شما در هیچ آموزه دینی دیگه ندارید و به خاطر همین هم بودیسم رو به عنوان یک دین نمیتونیم بشناسید. یکی این که شما الهیات اصلا ندارید. هیچ چیزی به نام دستگاه الهیاتی در بودیسم و در آموزه‌های بودا نیست. دوم این که بودیسم در واقع یا آموزه‌های بودا در آن تجویزی که میخواد بکنه و درمانی که میخواد بکنه، آن چیزی رو که خودش میپذیره و به دیگران تعلیم میده، آن چیزیست که بهش میگه راه میانه. اونم اسم پالیشه که من براتون نوشتم، ماجیما پاتیپادا، راه میانه. یعنی آن چیزی که ما بهش میگیم به انگلیسی the middle path. یعنی چی راه میانه؟ یعنی که بودیسم از افراط و تفریط پرهیز میکنه، هیچ گونه افراط و تفریط رو قبول نداره و اعتقاد داره که چه افراط چه در تفریط شما هر بار در هر اکستریم قرار بگیریم به بیراهه رفتید. بنابراین شما باید که سعی کنید که تا اونجا که میشه بیراهه ها رو کنار بذارید. چرا؟ به خاطر اینکه بیراهه ها شما رو به رنجتون در زندگی اضافه خواهد کرد، به دردتون اضافه خواهد کرد و بیراهه هایی که ما در زندگی در واقع روزانه‌مون بهش ادامه میدیم در واقع به رنج و دردمون اضافه میکنه. خب پس از این نظر میتونیم بگیم که دو تا بیراهه اساسی
در بودیسم به ما معرفی میکنه، همونطور که خود میگه تعلیمات بودا. یکی این که اگر ما سعادتمون و خوشبختیمون رو بخوایم در ریاضت و خودآزاری در پیش باشیم، درسته؟ یعنی همون چیزی که ما بهش میگیم اسیتیک، یعنی اسیتیسیزم. بودیسم هر گونه، و اینجا شما نگاه کنید طرف صحبت بودا خود هندوها هستن که اونها اعتقاد دارن که این ریاضت به هر حال میتونه اونها رو با یک نوع رستگاری برسونه. در بودیسم همچین چیزی اصلا اتفاق نمیفته، قابل قبول نیست. خودآزاری به عنوان ریاضت اصلا قابل قبول نیست و یکی از این بیراهه هست. بیراهه دوم در واقع لذت جویی است. این که ما فکر کنیم که سعادتمون رو فقط از طریق هر گونه لذت جویی میتونیم به دست بیاریم، باز از نظر بودیسم یک نوع بیراه هست. این دو بیراهه اصلی هستن که جلوگیری میکنن از هر گونه روشنایی، از هر گونه آسودگی، از هر گونه آگاهی، که اینها همش موجب میشه که ما بتونیم به اون درجه اعلایی که بودیسم میگه برسیم. خب در مقابلش چی کار باید کرد؟ اکثر شما به هر حال اگر یک نگاهی به متون بودیستی کرده باشین لااقل با این موضوع آشنایی دارید. حالا هم که در ایران دیگه اینها داره ترجمه میشه، طرفدارم زیاد داره در مملکت ایران. بودا راه میانه رو به عنوان راه هشتگانه جلیل یا شریف در واقع معرفی میکنه. یعنی آن چیزی که ما به پالی بهش میگن آریا اتانگیکا ماگا و نوبل ایتفول پاث، راه هشتگانه، 8 تا راهی که شما باید اختیار بکنید. این راه هشتگانه چیا هستن؟ این راه هشتگانه در درجه اول دیدگاه درست هستش، یعنی دیدن واقعیت همونطوری که هست. نیت درست هستش، یعنی چشم پوشی از چیزها، نخواین که پوسسیو باشین، نخواین که چیزها رو به دست بیارین. گفتار درست هست که در همونطور که در دین زرتشت هست در بودیسم هم بسیار نقش مهمی رو بازی میکنه. دروغ گفتن یکی از بزرگترین گناهان هست. حالا بودیسم مثلا کلمه مثل گناه نداره به معنی ابراهیمی کلمه، ولی به هر حال یکی از کجروی های بزرگ هستش، دروغگویی و بدگویی، کاری که ما با هم میکنیم. بدگویی دشنام گفتن، بدگویی پشت سر آدم ها حرف زدن در بودیسم و در آیین بودا بسیار کار غلط و زشتیه و شما رو به بیراهه میکشه و جلوی سعادت رو میگیره. کردار درست هستش، باز یکی میشه خیلی شبیه به آیین زرتشت که اینجا کردار درست یعنی چی؟ بودیسم باز اینجا خیلی توجه میکنه و نکته سنج و ریزبینه. مثلا شما با موجودات زنده باید کردار درست داشته باشید. یعنی چی؟ یعنی موجودات رو نکشید، مورچه رو نکشید، شما حیوانات رو نکشید. این یعنی کردار درست. کردار درست این نیست که یعنی که با هم دیگه مؤدب باشیم ما در این اتاق که نشستیم. این اصلا منظورش این نیست. کردار خیلی دقیقه بودیسم روی این چیزا. معیشت درست، شماره 5. معیشت درست یعنی خودداری در واقع از مشاغلی که آزار میدن، مثل زندگی که ما تو کانادا داریم. کارهایی که دوست ندارید مجبورین بکنید برای اینکه پولدار بشید. درسته؟ معیشت درست. چگونه شما معیشت درست میتونید انتخاب بکنید؟ درسته؟ کوشش درست چیه؟ کوشش برای بهبود اموره. شما وقتی کوشش میکنید نمیکنید برای اینکه پولدار بشید، باز کوشش میکنید برای اینکه بهبود بیارین برای خودتون و جامعهتون، یعنی اطرافیانتون. بینش درست، بله این کلمه همون مثل awareness است که ما در به هر حال درباره‌اش صحبت میشه، یعنی رسیدن به یک آگاهیه. بینش درست بینشی است که شما رو به یک آگاهی میرسونه. و بالاخره تمرکز درست که همون مدیتیشن در واقع، یعنی که شما مراقبه و تمرکز دارید. تمرکز درست یعنی مراقبه و تمرکز صحیح، یعنی یاد بگیرین که چگونه اینو داشته باشیم. تقریبا تمامی تعلیمات 45 ساله بودا، 45 سال بودا بعد از اینکه به روشنایی میرسه تعلیمات میده، به این 8 گانه خلاصه میشه. تمام 45 سال تعلیماتش و در این 8 اصل خلاصه میشه. این 8 اصل در
میتونیم بگیم که پراکسیس بودیستیه، برای اینکه بودیزم یه پراکسیسه و بودیزم یه دین کنشی و عملی است. یعنی شما اگر عمل نکنید و اجرا نکنید شما نمیتونید بودیست باشید و نمیتونید که به اون روشنایی برسید. شما نمیتونید تو اتاقتون بشینید تی ام کنید و بگین که من بودیستم. بودیسم باید خودشو به آب بزنه و باید عمل بکنه، باید تمام اینها رو باید خب این اعمال این راه اشکانه جلیل در واقع ما رو به 4 حقیقت باید میرسونه که اونها هم با 4 حقیقت جلیل یا شریف هستن. حقیقت اول این است که ما خیلی مهمه دوکا که کلمه‌ای است که بودیستا خیلی استفاده میکنن در زبان پالی، یعنی رنج، زندگی رنج. ما به این حقیقت میرسیم که زندگی رنج و درد هست. بعد ما در قسمت دوم حقیقتی که از اون استنتاج میشه این است که چرا رنج هست، به خاطر اینکه ما همش چیز بیشتر میخوایم، یعنی یک نوع تشنگی برای داشتن، تشنگی و خواست برای داشتن بیشتر داریم که اسمش همونطور که میبینید سمودایا هستش. و بالاخره دوتای آخر که راههای رهایی هستش. یکی حقیقت این که پس ما باید خودمون رها بکنیم از این که نیرودا هست، و یکی راه رهایی هستش که در واقع باید انتخاب بکنیم که کلمه ماگا هستش که بودیسم استفاده میکنه. نکته‌ای که اکثر مفسران و مورخان در مورد بودیسم بهش اشاره میکنن این است که بودیسم نه یک آموزه بدبینانه است نه یک آموزه خوشبینانه، بلکه بودیسم یک آموزه واقع گرایانه است، یعنی ریالیستیکه، نه اپتیمیستیکه نه پسیمیستیک. زندگی رو همطور که هست نگاه میکنه، یا خودش هم میگه من میخوام زندگی رو همطور که هست نگاه بکنم و روبرو هم واقعیت هستش. خب این واقعیت چیه؟ واقعیت این است که بودا به ما میگه که زندگی نکبته، زندگی رنج، زندگی درد، زندگی بدبختیه و ما باید خودمون رو از این وضعیت در بیاریم. ولی این بدان معنی نیستش که وقتی که ما تو اصل بطن بودیسم میریم این به این معنی نیستش که ما دچار سعادت‌های کوچک نمیتونیم بشیم یا خوشبختی‌های کوچک نداریم. اتفاقاً بودیسم میگه که ما خوشبختی‌های کوچک داریم. مثلا تو بعضی از متونش در واقع به این موضوع اشاره میکنه و کلمه‌ای که استفاده میکنه کلمه سوکانی یا سوکا هستش به پالی به معنی سعادت، و مجموعی از سعادت ها رو نام میبره که اینها هیچ کدوم سعادت واقعی نیست، ولی سعادت های نسبی هستش که ما رو خوشحال میکنه و ما به اونها دیگه زندگیمون با اونها میگذرونیم در واقع، یعنی اکثر افراد. خب این سعادت ها چی هستن؟ سعادت زندگی خانوادگی است، سعادت تنهایی است، کسانی که از تنهایی لذت میبرن فکر میکنن سعادت اونه. سعادت لذت جویی است، حالا لذت جوییش میخواد سکس باشه، میخواد چیزای دیگه باشه، خوردن باشه یا مال باشه، ثروت باشه. سعادت ریاضت هستش، ولی 4 سعادت اصلی هستن. اینها رو میتونیم همه رو با 4 سعادت اصلی بذاریم که این 4 سعادت اصلی اینطوری بحث میشه. سعادت دارندگی که اتی سوکا هستش، سعادت مال بوگا سوکا، سعادت رهایی از بدهی و دین. وقتی یک دین رو میدین راه میگه من راحت شدم، آخه اون میگه خب بس من به یک هپینسی سعادتی رسیدم. بودیسم میگه که نخیر، اون سعادت یه سعادت گذراست، اون اسمش آناسوکا هست. و بالاخره سعادت منزه بودن، یعنی که میگه که من خودم از همه گناهام پاک کردم و منزه شدم، همون مثل ریاضته، پس من میتونم به اون هپینس برسم. باز بودیسم میگه که نه، اون سعادت گذرا هستش. خب پس ما میبینیم که اینجا بودیسم به این مسائل توجه کرده، ولی بحثی که میکنه این نیست که تمام این سعادت ها 2 مرتبه برای ما یه رنج‌های جدید ایجاد میکنن. یعنی ما از یک گذرگاه که میگذریم یا از یک پیچ و خم که میگذریم 2 مرتبه وقتی که پیچ و خمه گذشتیم افتادیم تو راه راست، 2 مرتبه اون راه راست به ما یک رنج و درد جدید میده و ما نمیتونیم که به اون سعادت برسیم. خب این رنج ها چگونه هستن؟ من باز این رنج ها رو
پیدا کردم که براتون تقسیم بندی کنم. همونطور که خود بودیست تقسیم بندی میکنه، رنج های معمولی هست که بهش میگه دوکا دوکا، که در واقع میتونیم بگیم که رنج هایی است که بودیسم میگه مثل تولد، مرگ، پیری، بیماری، اینا رنج های معمولی هستند از نظر بودیسم. میدونید برای ما خیلی مهمه، برای بودیسم اینها رنج های معمولی هستند. دوم، رنج هایی هستن که با تغییر در زندگی ما صورت میگیرن، ویپاریناما دوکا، یعنی مثلا تجربیاتی که ما به دست میاریم که موجب خوشحالی یا رنج ما میشن، در واقع اینها رنج هایی هستن که با تغییر به وجود میاد. و سوم، رنج های مشروط هستن که در واقع مثل اضطراب و تشویشی که و نگرانی که نتیجه یک اندیشه باشه، اونها باز یه رنج دیگه است. خب تقسیم بندی نسبتا درستیه، برای اینکه خب تولد و مرگ هیچ ربطی به مثلا فرض کنین اضطراب و تشویش نداره، که هر دوشون به هر حال نوعی از رنج هستن. اون چیزی که تعلیمات بودا به ما میگه این است که یک حس خوب، یک حس سعادت یا سعادت در زندگی روزانه در واقع موقتی، ناپایدار، بی ثبات و بی دوام هستش. این اصل چیزه. اون سعادت که ما فکر میکنیم به دست میاریم همش بی ناپایدار و بی ثبات هستش. و دلیل رنج و درد در واقع همین چیز دوم هست در 4 حقیقت جلیل، این تشنگی، این خواست و این که اسمشو میذاره تاها، در واقع که ما دائما این خواست رو داریم و این میل رو داریم به عنوان انسان. آن چیزی که ما بهش تو زبان فلسفی غرب بهش میگیم ولیشن، که ازش کلمه ویل میاد، یعنی تو ویل. ما دائما میخوایم که یه چیزی میخوایم. we will this, we will that, we wish this, we wish that. ما دائما یه چیزی رو میخوایم. خب از نظر بودیسم یه چیز منفی هستش. حالا خواستای مختلف هست از نظر بودیسم که اینا خیلی مسئله مهمیه. ببین میگم از نظر فلسفی خیلی پیچیده است. بودیسم هم منطق خیلی مشکلی داره، هم متافیزیک خیلی مشکل داره. مگر اینکه خب شما برید مثلا یه کتاب خیلی معمولی بخرین بخونین که باز اون خیلی کامل نمیتونین متوجه بودیسم بشین. این تشنگی اول از همه تشنگی برای بودنه، درسته؟ در بودیسم میگه این تشنگی برای بودن هستش، بابا تنها. بعد تشنگی برای نبودنه، درسته؟ که وی بابا تنها هستش، یعنی حتی همون در مقابل بودن، being and non being در واقع. و بالاخره خواست برای لذت، در واقع تشنگی برای لذت هست که همون کلمه سانسکریت استفاده میشه کاما، یعنی در واقع شما میخواین که دائما لذت جویی بکنین، یا عشق در واقع. کاما چون مثل کاما سوترا دیگه کلمه عشق هم هستش، درش هم سکشوالیتی هست، هم عشق هستش، هم دیزایر هست، هم میل هست، همه اینا با هم دیگه. و اینا همه موجب میشه که این رنج ها به وجود بیاد و درجات مختلفی از رنج باشه. یک نکته خیلی مهم که اینجا برای ما خیلی مهمه وقتی داریم رو مسئله سعادت صحبت میکنیم، برای اینکه بعدها ما در مورد ادیان یا متفکرهای دینی صحبت خواهیم کرد، در بودیسم شما زندگی بعد از مرگ ندارید. در ادیان ابراهیمی شما زندگی بعد از مرگ دارید. در بودیسم شما چیزی به نام زندگی بعد از مرگ ندارید. بودیسم اصلا براش مرگ مهم نیست که به زندگی بعد از مرگ فکر کنه. اصلا مرگ چیز مهمی نیست، دربارش اعتقاد داره که اصلا نباید ما فکر بکنیم. بنابراین مرگ یک معما نیست برای بودیسم و بودا و شاگردان بودا در واقع هیچ نگرانی از مرگ نداشتن و هیچ صحبتی در مورد مرگ هم نمی کنن. در واقع آن چیزی که مهم هستش، پرسش اصلی این است که شما چگونه به این رنج و نکبت زندگی بتونیم پایان بدیم، نه اینکه حالا مرگ بعد از مرگ چی میشه، یا اصلا مرگ میاد به سراغمون یا نمیاد به سراغمون. و اینجا هستش که ما با اون کلمه معروف نیروانا برخورد میکنیم که البته کلمه معروف نیروانا که ما بهش میگیم نیروانا از این کلمه آمده، نیرودا و
نیبانا. این کلمه اصلیش اینه، نیبانا. نیروانا کلمه سانسکریتش که ما استفاده میکنیم در واقع، که به چه معنا هستش؟ اینجا باید خیلی دقیق باشیم. باز به معنای پایان دادن هست، به معنای خاموش شدن هست، مثل شمعی که خاموش میشه. دقیقاً من میخوام که ذهنتون رو ببرم به همون چیزی که اینا میخوان بگن، نه اون چیزی که ما میخوام که اونا بگن. خاموش شدن، دقیقاً یه شمعی وقتی خاموش میشه، بودیسم منظورش اینه از نیروانا، یه شمع خاموش شدن، یعنی انسان خاموش میشه، پایان میپذیره، نه اینکه میمیره، خاموش میشه. حالا خاموشی یعنی چی؟ یعنی خاموشی آتش، خاموشی تشنگی، خاموشی میل، خاموشی هوس، خاموشی خواست. منظور بودیسم اینه وقتی خاموش میشه، یعنی تمام خاموشی همه این چیزا، یعنی اون ولیشن خاموش میشه، اون ویشینگ خاموش میشه، اون ویلینگ خاموش میشه، اون داوری ها خاموش میشه. اینجا منظورش در واقع نیروانای اصلی این هستش. و اینجا هستش که بودیسم از نیروانا به عنوان کلمه ابسولوت استفاده میکنه، یعنی مطلق، ازش به عنوان حقیقت مطلق صحبت میکنه، ازش به عنوان واقعیت غایی هم صحبت میکنه. واقعیت غایی، چون آن چیزی که ما داریم زندگی میکنیم، به خاطر همین هم سعادت نمیدونه، آن چیزی که ما داریم در روزانه زندگی میکنیم واقعیت نیست از نظر او، آن ریالیتی هست. واقعیت غایی در همون موقعی است که شما خاموش میشید از نظر بودیسم. درسته؟ این یه نکته خیلی مهمی است که ما از نظر فلسفی بتونیم متوجه بشیم. خب یکی از شاگردان بودا ازش میپرسه خب که دقیقاً این مطلق چی هست؟ و بودا در جوابش میگه که این مطلق خاموشی خواست و میله، این مطلق خاموشی نفرته، این مطلق خاموشی توهمه. یعنی من دیگه توهم زدایی هم هست وقتی که در زندگی که من میکنم، در این خاموشی، در این پایان یافتن من یک نوع توهم زدایی هم هست. چرا؟ برای اینکه زندگی پر از توهمه. در واقع آن چیزی که من دارم زندگی میکنم به صورت روزانه یک توهمی بیش نیست از نظر بودیسم. و در یکی از این متون بودایی به نام آنگوتارا نیکایا، یکی از شاگردان بودا به نام ساریپوتا که آدم بسیار شاگردان مهمش هستش، ازش میپرسن که در نیروانا چه سعادتی هست که قابل حس نیست. خب ما اگه میگیم که نیروانا سعادت هستش، یعنی هپینسه، ما این هپینس رو چجوری حس بکنیم؟ و جواب او این هستش که نبود حس خودش سعادته. جوابش خیلی بودیستیه، یعنی محال یک ایرانی همچی جوابی بده. کاملا درش شما پر از تضاد میبینید و اینکه به هر حال خود نبود حس یک سعادته و خب شما سعادت نمیتونی حس بکنی، نمیتونی بگی من سعادت حس کردم. در واقع بیشتر این هستش. پس نیروانا از نظر بحثی که ما در بودیسم میکنیم هم حقیقت هم راه رسیدن به حقیقت. به خاطر همین هم هستش که ما اینجا درباره کلمه پث استفاده میشه، کلمه پالی در واقع ماگا استفاده میشه، یعنی راه. برای بودیسم راه خیلی مهمه، شما این راه رو باید بپیمایید، کسی دیگه هم نمیتونه برای شما این راه رو بپیمایه. آخوند ندارید که بیاد بگیم من میخوام برای تو این راه، یا کیشیش ندارید که حالا تو به من پول بده من این راه به جای تو میرم. نه، بودیسم میگه آقا یا راه خودت میری یا اصلا هیچ. این راه باید خودت بری و این اکشن و این کنش رو باید خودت داشته باشی به تنهایی و به هر حال باید که به امیالت پایان بدی، به میل به وجودت پایان بدی، به میل به جهلت پایان بدی. جهل خیلی مسئله مهمی برای بودیسم. جاهل بودن یکی از در واقع جلوگیری میکنه از هر گونه روشنگری و روشنایی و به نیت‌های اشتباه و غلط هم باید پایان بدی که در واقع به این بیراهه نری. خب بنابراین
بودیسم یعنی بودا در واقع، من به خود بحثای بودا خیلی نزدیک میشم به جای اینکه برم تو بودیسم تبتی یا بودیسم‌های دیگه. بودا به ما میگه که، و اینا رو همه رو با تمثیل‌های خیلی زیبا میگه، بودا به ما میگه که یک حقیقت بیشتر نیست، همونطور که طعم اقیانوس طعم شوری هستش، در واقع طعم انضباط هم رهایی و آزادی است و شما یک طعم بیشتر نداری که همون رهایی و آزادی هستش که اگر اون سفر رو برید در واقع و شما یک مسافری هستید، باید که این سفر رو خودتون انجام بدید. حالا یه نکته‌ای که عرفای ما از بودیسم گرفتن و اینو در واقع به حساب خودشون میذارن یا برای ما تأثیرات بودیسم رو درشون میبینیم، این است که شما در این راهی که میرین و این مسافری که هستید چرا دوچار دوگماتیزم نمیشید که بودیسم میگه که نباید دوچار دوگماتیزم شید. چرا شما مسجدی نمیسازید، کلیسایی نمیسازید، هیچ جایی که در واقع بتونیم بگیم یک دستگاه بزرگ عقلانی حالا الهیاتی باشه که بودیسم میگه اینو نباید داشته باشه. خب دقیقاً بودا اتفاقاً در یکی از پارابول هایی که استفاده میکنه که خیلی کلمه قشنگه، تمثیل هایی که استفاده میکنه که حتما اینو شنیدیم به خاطر اینکه ایرانی‌ها اینو آوردن تو فرهنگ خودشون، میگه که آموزه که من به تو دارم تعلیم میدم مثل یه سفره. تو در کنار یک رودخانه قرار میگیری و از این ور ساحل باید بری اون ور ساحل. نگاه میکنی اطراف خودت، میبینی که در این رودخانه که قرار گرفتی نه پلی هست نه قایقی، پس باید زحمتشو خودت بکشی. نگاه میکنی میبینی درختی هست، خاک و در واقع شاخ و برگی هستش و اینا، شاخ و برگا رو جمع میکنی، برای خودت یک الوار یا یک کلکی درست میکنی، سوار این کلک میشی یا الوار میشی، میرسی اون ور رودخونه. فقط به یاد داشته باش که این قایق رو باید پس بفرستی و با خودت رو دوشت نکشی. میگه تعالیم من برای این نیستش که شما اینو رو دوشتون بعداً بکشین وقتی اون ور رودخونه رسیدین، برای اینکه اینو پس بفرستین، یعنی که دیگه ازش یک دوگماتیزمی درست نکنین و به خودتون حمل بکنین. اینو بذارین که در واقع آن چیزی با اون روشنایی که رسیدید دیگه همونو بر خودت نگه دار و دیگه هم تصاحبش نکن و حملش نکن، بذار پشت سرت بمونه و اینطوری است که به سعادت دست پیدا میکنه. خب باز اینجا یه نکته خیلی جالبی از آموزه های بودا هستش که ما رو داره به اون نشون میده که چگونه باید به این سعادت رسید. خب و نکته آخر در واقع چون دیگه وقت هم تموم شده، این است که اگه بخوام خلاصه بکنیم، همونطور که گفتم و این بحث خیلی مهمه تو تاریخ بودیسم، راه سعادت از نظر آموزه بودایی و از نظر بودا همراه با عمل و کنش هستش و چون شما راهب و رهرو هستید، همونطور که بودیسم شما رو معرفی میکنه، به شمایی که داره تعلیمات داده میشه به شما میگن راهب و رهرو و باید که از طرق مختلف در واقع عبور بکنی، از مراقبه، تمرکز، آگاهی، سیر درون، تسکین روح، به هر حال تمام اینها رو، و تا اینکه بتونید خودتون رو به اون روشنگری و اون روشنایی برسید تا زمانی که نادانی، تشنگی هستی و نیستی و این نپایندگی خلاصه از شما عبور بکنید یا شما ازش عبور بکنید. و مهمترین چیز که اینجا باز از نظر فلسفی، چون ما برای فلسفه غرب رو بیشتر خوندیم باش روبرو میشیم، این است که ما در بودیسم خودی نداریم، خیشتنی نداریم، سابجکتیویتی نداریم، سوژه‌ای نداریم، فاعلی نداریم، دکارتی نداریم، کانتی نداریم، چون درباره سوژه صحبت نمیشه اصلا. یعنی چرا؟ به خاطر اینکه مسئله تغییره و اگر بیایم که در مورد از نظر بودیسم باز من میگم، من نمیگم شما باید اینو قبول کنید، من دارم براتون میشکافم بس. اگه شما بیایم بگین که من یک خیشتن یا یک سلفی دارم، یعنی این تغییر ناپذیره، یعنی همیشه این سلف باقی خواهد بود، همیشه خود من باقی خواهد بود، همیشه من خواهد بود. ولی بودیسم میگه چنین منی وجود نداره اصلا. درسته؟ برای اینکه چیزی به نام ما چیز تغییر ناپذیر نداریم و همه چیزایی که تغییر ناپذیر تو باید پشت سر بذاری.
درسته؟ تمامش این مسئله است. و بنابراین سعادت در واقع این است که این آتشی که در من هستش، این آتشی که در واقع هستش، حالا من کلمه من استفاده میکنم، این آتش که آتش کینه و فریب هست، این آتش که آتش حرص و طمع هستش، این آتش مرگ و پیری هستش، آتش رنج و درد هستش، آتش غم و تولد هستش، اینا همه خاموش میتونه بشه از نظر بودیسم در واقع. ولی اگه خودی داشته باشی این آتش هیچ وقت خاموش نمیتونه بشه. خب و من اینجا یک قسمت آخری رو میخونم که به فارسی ترجمه شده و فکر میکنم که این جالب هستش براتون درباره این بحثی که کردم. بودا میگه که ای راده، آنجا که کالبدی هست، ماره یا چیزهای ماره سرشت، یعنی همون مارهایی که توی تیم داماپادام دارین که اهریمنه در واقع، یا هر آنچه از میان رفتنی است آنجاست. پس ای راده به کالبد چون ماره نگاه کن، آن را ماره سرشت بدان، آن را چیزی از میان رفتنی چون باد آماس، چون قلاب، چون درد و چون سرچشمه درد بدان. هر که آن را چنین بنگرد درست نگریده است. درباره احساس، ادراک، حالات دل، دانستگی هم میتوان چنین گفت. ولی حالا شاگرده میگه ولی ای سرور، درست نگریستن برای چه مقصودی است؟ بعد بودا جواب میده درست نگریستن برای بیزاری است. ولی ای سرور، بیزاری برای چه مقصودی است؟ بیزاری برای آنکه بی‌آزی پدید آید. ولی بی‌آزی برای چه مقصودی است؟ بی‌آزی برای آزاد شدن. ولی آزادی برای چه مقصودی است؟ ای راد، آزادی برای نیروانا. ولی ای سرور، مقصود از نیروانا چیست؟ ای راد، این پرسشی است که بسی دور می رود. این پرسش از دایره پاسخ بیرون است. برای فرو شدن در نیروانا، برای به آن سو و نزد نیروانا رفتن، برای اوج در نیروانا است که راه قدسی را زندگی می کنند. این در واقع خلاصه است که همین بحثی که من کردم. خیلی ممنون.